زندگی در بعضی از این آپارتمان‌های لوکس تهران که اصطلاح زندگی لاکچری را درباره آنها استفاده می‌کنند، می‌تواند مثل یک رویا باشد. اما خیلی از آنها خالی هستند. آن هم نه یک ماه و دو ماه، بلکه بعضی حتی 5 سال. علت آن هم ساده است. آمارها نشان می‌دهد در 8 سال گذشته قیمت خانه در تهران 8 برابر شده. یعنی به طور متوسط تقریباً هر 3 سال قیمت خانه در تهران 2 برابر می شود. مشاوران املاک می گویند در هر طبقه از این آپارتمان های گران منطقه 1 تهران حداقل 1 یا 2 واحد مسکونی خالی است، به امید اینکه سالها بعد یا سالهای بعد گرانتر فروخته شوند. مستأجر هم نمی خواهند، با اینکه بین 40 تا 90 میلیون تومان اجاره بهای ماهانه این آپارتمان هاست، اما باعث فرسودگی خانه و در نتیجه کاست شدن از قیمت فروش آنها می شود. مجلس اما قانون مالیات بر خانه های خالی را سال 1394 تصویب کرد. 4 سال بعد دولت آن را اجرایی کرد. پارسال این قانون دوباره در مجلس اصلاح شد و قرار شد اگر خانه 4 ماه خالی بماند مشمول پرداخت مالیات شود و سرانجام قرار است از بهمن امسال از خانه های خالی مالیات گرفته شود. وزارت شهرسازی و مسکن میگوید 1,170,000 خانه خالی را شناسایی کرده و برای اخذ مالیات به سازمان امور مالیاتی کشور فرستاده. اما این سازمان میگوید فقط 12,000 خانه خالی به آنها معرفی شده. حدود 12,000 واحد مسکونی خالی به ما معرفی شده. حدود 9,000 واحد اینها مربوط به اشخاص حقوقی است و 3,000 واحد هم مربوط به اشخاص حقیقی است. بنابراین قرار است فقط از 3,000 خانه خالی مالیات گرفته شود. ماجرا کمی طنزآمیز به نظر می رسد. این فاصله حیرت‌آور بین آمار وزارت مسکن و سازمان امور مالیاتی منطقی نیست و سازمان امور مالیاتی می گوید ناشی از کمبود اطلاعات درباره مالکان است، چرا که قرار بوده هر خانه توسط 1 کد ملی مالکش مشخص شود، آن هم توسط این سامانه، سامانه‌ای به نام املاک و اسکان که سرانجام پارسال راه اندازی شد، اما گویا اشکالات جدی دارد و چندان قابل اطمینان نیست. حالا در صورت اجرا شدن قانون چقدر از این آپارتمان‌های لوکس مالیات گرفته می‌شود؟ این قانون برای ایجاد، یعنی یک به عنوان یک ابزار بازدارنده یا و تنظیمگر هستش، جریمه‌اش متفاوت هست با مالیات اجاره بها. یعنی بدین شکل که وقتی که ما اجاره بها رو بر مبنای منطقه و موقعیت اون ملک به دست آوردیم، مالیاتی که اونجا میتونست داشته باشه اگر به اجاره داده میشد رقمی تعیین میشد که این رقم الان در تهران بالای 150 متر معاف از مالیاته و در سایر شهرها تا 200 متر معاف از مالیات هستش، برای این دیگه نه معافیتی هست، نه تنها معافیت نیست، بلکه میزان مالیات اجاره اون محل به عنوان مالیات خالی بودن اون واحد مسکونی مطالب میشه. این میزان مالیات یعنی اینکه همچنان خانه های گران تهران خالی خواهند ماند، چرا که 6 برابر مالیات اجاره در 1 سال در مقابل 2 برابر شدن ارزش خانه های چند میلیاردی پول قابل توجهی محسوب نمی شود. البته با فرض اینکه این خانه ها شناسایی شوند و برگه مالیاتی برای مالکان فرستاده شود. سوی دیگر ماجرا البته تلخ است. در سال گذشته میلادی ایرانیان رکورد خرید خانه در ترکیه را شکستند و در رتبه اول مشتری های خارجی املاک در ترکیه قرار گرفتند. شاید به این معنی که صاحبان ملک های 700 میلیاردی تهران حالا میخواهند پولشان را به جای انتقال دهند که نگران مالیات خانه خالی هم نباشند. شهریار سیامی، رادیو فردا.